بسم الله الرحمن الرحیم. درس خود ادامه میتیم در برنامه ورد و آخرین بخشی که ما کار کردیم منیوی انزرت، بخش تیبل. ای که ما یک جدول درج میکردیم و گزینه‌ای که سرش کار کرده بودیم و تبی که تب آخری که سرش کار کردیم، تیبل دیزاینی که باز شده بود، ما تا آخر سر ازی کار کردیم. امروز منیوی که مربوط جدول ها میشه ای را ما کار میکنیم. زمانی که ما یک جدول درج میکنیم، بر علاوه تیبل دیزاین منیوی دیگه هم به نام لیاوت باز میشه که ایر امروز انشاءالله کار میکنیم. اولین گزینه که در اینجا وجود داره به نام سلکت تیبل است. سلکت تیبل انتخاب میکنه جدول ما را. چیشه؟ وقتی که شما در اینجا بین سلکت سل است، در هر حجره ای که کرسر ماوس قرار داشته باشه، وقتی که شما سلکت سل میگین، امو حجره مورد نظر انتخاب میکنه. وقتی که میگین باز میگین سلکت کالم، کالم مورد نظر انتخاب میکنه. وقتی که کرسر ماوس در جایی که قرار داشته باشه، برش میگین سلکت رو، روی مورد نظر انتخاب میکنه. و اگر سلکت تیبل میگین، مکمل جدول انتخاب میکنه. هر چیزی که در داخل جدول مدرج میکنیم و کل انتخاب میکنه. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره به نام ویو گرید لاین است. ویو گرید لاین خطای باریکی که یا خطایی که ما حذفشان کرده باشیم یا ایریسشان کرده باشیم، اونا را بر ما به صورت گرافیک یا گرید لاین نشان میده. ببینین یک خط و اینی خط نشان میده، خط چهار طرف، خط محیطی را. البته وقتی که را بزنین او را نشان میده. در صورتی که پس کلیک کنین باز میتونه بر ما نشانش بده. موضوع دیگه که در این بخش وجود داره به نام تیبل است. وقتی که شما در تیبل میین، بعضی تنظیمات پیشرفته تری را در اینجا میبینین. ای که در داخل یک حجره متن در کدام سمتش مثلا قرار داشته باشه، سایز حجره را میتونین از اینجا تعیین بکنین که به سانتی متر باشه، به فیصدی باشه، از اینجا تعیین میکنین. و ای که متن در داخلش که نوشته میشه از راست به چپ باشه یا چپ به راست باشه، از اینجا بعض تنظیمات دیگه هم وجود داره. بالای روها هم شما میتونین تنظیمات انجام بدین، کالما بالای خود حجره و تمام متنی که در داخل یک حجره یا در داخل جدول نوشته میشه، سر از اون میتونین تغییرات بدین. در موردش بعضی محتویات هم ممکن است که ایجاد بکنین. عنوان میتین برش، دیسکریپشن، معلومات میتین و در اخیر هم میتونین که اوکی بکنین. خب خلاصه جزئیات و مشخصات جدول اگر میخواستین وارد کنین، در بخش پروپرتیز میرین و بعضی تنظیمات هم وجود داره که میتونین بالای جدول خود هم تنظیمات وارد بکنین. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره به نام دراو تیبل است. دراو تیبل اساس کارش است وقتی که شما یک جدول درج میکنین، ممکن است که در بعض موقعیت ها یک خط دیگه نیاز شود. مثلا من در اینجا باید یک خط به شکل کار کنم، اینال اینمی خط تا که ما دراو تیبل ایجا نداشته باشیم انجام دادن نمیتونیم. پس بر ما کمک میکنه که ما با اون شکل یک خط هم بتونیم که درج بکنیم. موضوع دیگه که بعد از دراو تیبل می ایریس است یا ایریسر یا پنسل پاک است. توسط ایریسر شما میتونین بعضی از خطوطی که نیاز نیست و را حذف بکنین به شکل. خب موضوع دیگه که میمانه تیبل است. خود تیبل ببخشین دلیت است. توسط دلیت ما میتونیم که حذف بکنیم. یکی حجره را میتونیم حذف بکنیم، دلیت سلز، و ای که دلیت کالم، کالم مورد نظر حذف میکنیم. دلیت روی مورد نظر دلیت میکنیم. یا ای که مکمل جدول دلیت کنیم، از این استفاده میکنین. سعی کنین ما کرسر ماوس در هر جایی که قرار داده باشم اونمو جره میتونم حذف کنم. ببینین دلیت سل. اینا از اینجا سوال میکنه بر ما، میگه که شیفت سل لفت، او حجره را که حذف میکنه با سمت چپ انتقال میده حجرات. ببینین حجرات بعدیشه سمت چپ به جای انتقال میده. خب یا اگر پس دوباره دلیت بزنین، شیفت سل اپ بزنین، صفر شل دلیت انتایر رو را بزنین، دلیت انتایر کالم را بزنین که دو گزینه آخری در اینجا هم وجود داره، دلیت کالم، دلیت رو. دلیت کالم مکمل کالم رو بر ما حذف میکنه. ببینین هم کالم مکمل حذف شد. و اگر دلیت رو بگین هم روی مورد نظر ما حذف میشه. و در اخیر هم دلیت تیبل مکمل جدول بر ما حذف میکنه. این شد بخش جدول که ما بتانیم او را دلیت بکنیم. و موضوع دیگه ایش که است، حالا ما چه قسم میتونیم که یک کالم یا یک روی دیگه ایجاد بکنیم. طور مثال
اینجا ما یک کالم داریم سمت راست از میخوایم که یک کالم دیگه هم ایجاد شه و انزرت رایت میزنیم سمت راستش ایجاد میشه، انزرت لفت بزنیم سمت چپش ایجاد میشه. اگر انزرت بلو را میزنیم با مو اندازه که شما هر تعداد حجراتی را که انتخاب بکنین با مو تعداد حجرات برای شما پایین اضافه میکنه. مثلا من 3 حجره را انتخاب میکنم، انزرت بلو را میزنم با مو تعداد حجرات برای ما ایجاد میکنه. و اگر انزرت ابوف بزنیم باز به سمت بالا بر ما حجرات ایجاد میکنه. خب حالا رسیدیم در بخش مرج. ای که ما بعضی از حجرات را میخوایم یک حجره بسازیم یا یک حجره را میخوایم که چند حجره بسازین، این توسط مرج یا اسپلیت میشه. خب سعی کنین اولین بار ما میخوایم که چندین حجره را یک حجره بسازیم، اول انتخاب میکنیم بعدش میریم در بخش مرج سل، ببینین ما چند حجره را یک حجره ساختیم. حالا اگر شما میخواین که یک حجره را چند حجره بسازین، باز در بخش اسپلیت سل مین حجره را انتخاب میکنین. نه براف کالم چند کالم باشه دو تا انتخاب کنم، من میگم 3 کالم باشه. چند رو باشه؟ 1 2 3 4 5 رو باشه. بعدش اوکی. ببینین به ما اندازه تقسیمش میکنه. و اگر اسپلیت تیبل میگین هر جایی که کرسر ماوس قرار داشته باشه از اون موقعیت برای ما دو جدول جدا میکنه، که جدول بالا میره که پایین، یعنی خلاصه این یک جدول ما را توته میکنه. ببینین به شکل یک جدول پایین شد یک جدول هم بالا. این بود وظیفه اسپلیت تیبل. موضوع دیگی که در اینجا میایه او تو فت است که ما را کار کردیم. در کجا کار کردیم؟ در بخش انزرت تیبل، انزرت تیبل. این سه گزینه که در اینجا وجود داره ما بالا از این به جزئیات هم تو پیش رفتیم که ای در بخش لیاوت هم اینجا وجود داره. باز میشه که شما از اینجا هم همو موضوعاتی را که در اوجه بود سرش کار بکنین. او تو فت محتویات فت باشه به اساس ببخشید نمی حجرات فت باشه به اساس محتویاتی که در داخلش قرار میگیره، به اساس صفحه نمایشی که به اساس ارزی که شما کالم برش تعیین میکنید. اینجا ما میتونیم که ارتفاع و طول و عرض یک حجره را ما برش تعیین میکنیم. و موضوع دیگه که از دیستریبیوت رو یا دیگهش از دیستریبیوت کالم، این بسیار پرکاربرد است. این که شما ممکن است یک جدول درج کنین، این خانه هاش گردود باشه به این شکل هیچ منظم نیست. اگر شما میخواین که منظم بسازین بس توسط دیستریبیوت کالم و دیستریبیوت رو این کار انجام بدین. ببینین یعنی هیچ منظم نیست. پس ما اگر بیام انتخاب بکنم در بخش لیاوت میریم، اینجا میم دیستریبیوت رو را میزنیم، روها را بر ما به یک اندازه مشخص تنظیمش میکنه. و اگر دیستریبیوت کالم بزنین کالم ها را هم به یک اندازه مشخص با سایز مشخص جدایشان میکنه و تنظیمشان میکنه. موضوع بعدی که میایه در اینجا به نام الاینمنت است. ای که در داخل یک حجره اگر متن قرار میتین، متن در کدام سمتش در کدام جهتش قرار بگیره؟ سمت کنج بالایی، سمت چپ، مرکز بالایی، سمت راست، کنج بالایی، کنج سمت پایینی. خلاصه دیگه موقعیتش شما تعیین میکنین. تکست دایرکشن متن ما رو دور میده. مثلا اینجا نوشته میکنین شماره به این شکل. اگر جهتش به این شکل خوشتون آمده کلیک دیگه کنین به دیگه جهت دورش میده. و اگر میگین نه بیخی عادیشه پس کلیک کنین به حالت عادیش دوباره میایه. موضوع دیگه که دیگه میمونه سل مرجنس است. توسط سل مرجنس شما میتونین که طول عرض حجره را تعیین بکنین، ارتفاعشون چقدر باشه، عرضشون چقدر باشه. از قسمت سل مرجنس میتونین این کار انجام بدین. موضوع دیگه که در اینجا هست به نام سورت است. سورت وظیفش ای است که شما منظم بسازین ترتیبش حروف و اعدادی که در داخل یک حجره شما در داخل یک جدول درج میکنین او را سورتش میکنین، منظمش میسازین. مثلا اینجا یک ترکیب یا ترتیب از نام ها هست. فواد دیگه زکی طارق. یعنی ما یارا میخوایم که منظمشان بسازم توسط سورتی کار انجام میدیم. سورت میزنیم، بعدش به اساس چی تنظیم شود کدام کالم ما میخوایم. به خاطر از اینجا احمد انتخاب کرده چون روی بالایی را همیشه من حیث عنوان میشناسه برنامه ورد و اینجا را من حیث عنوان در نظر گرفته. میگه این را شما تنظیم میکنین به اساس چی متن است. ما متن انتخابش کردیم، پاراگراف است،
در داخل هر حجره که ما گفتیم میگه به اساس چی تنظیم میکنی، ascending یا descending. ascending به این معنی که به اساس ترتیب الفبا از الف شروع میشه تا حرف یا، و اگر descending بزنین از یا شروع میشه تا الف، اگر به اون شکل حروف در اول کلمات آمده باشه. خب ما احمد هم اوکی میکنیم. خب حالا اگر اینجا نامش تغییر بدیم انشالله کار میکنه. خب کالم 5 من انتخاب میکنم، دیسندینگ باشه اوکی. خب یعنی انشالله کار داد. ما دیسندینگ انتخاب کردیم، از سمت پایین، یعنی از طرف یا شروع کرد به طرف الف کلش تنظیم ساخت. اگر پس میخواین که برعکس از گپ شه صورت میزنین، باز اینجا دوباره بین کالم 5 دانه انتخاب بکنین و در اینجا هم اسندینگ بزنین به شکل اوکی. حال پس منظمش میسازه سمت بالا. انشالله که یه هم واضح شده باشه. موضوع دیگه که در این بخش وجود داره به نام repeat header رو convert to text و دیگه فرمولا است. این هم بسیار پرکاربرد است. من یک جدول درج میکنم. در جدول ببینین که هدفم چی است، چی میخوایم که ایجاد بکنیم. متوجه باشین. لیاوت میریم، ما چندین حجره را درج میکنم. تقریبا فکر کنیم تو صفحات زیاد است. در کل صفحات یک عنوانی که من اینجا برش جور میکنم اینی میگیم در کلش باشه name father name salary post. خب بس اصلا مقدرش. حالا من میام repeat header رو را کلیک میکنم. ببینین چی تفاوت میبینین شما. در صفحه اولام روی که من نوشته کردم وجود داره. در صفحه بعدی هم انشالله که همون کار عملی میشه. یعنی در صفحه بعدی بدون از اینکه من نوشته کرده باشم خودش اتومات نوشته میشه، چون ما اون هیدر یا اولین روی زیر چی کردیم گفتیم تکرار شود. این بود وظیفه ازی. موضوع دیگه که از convert to text است. convert to text وظیفه چیست که اگر شما یک جدول می داشته باشین، محتویاتی که در داخل از اون نوشته باشه محتویات از رو بر ما به متن تبدیل میکنه. ببینین حالا کابل، پروان، کاپیسا، وردک. این حالا ما یا رو انتخاب میکنیم یا جدول خود انتخاب میکنیم. میم در بخش convert to text تفاوت بین از یا چی باید باشه، در کامه میگیم باشه. ما کامه برش ایجاد میکنیم، یعنی کامه رو انتخاب میکنیم بعدش اوکی. ببینین هر حجره که بوده بین حجرات فاصلهش بر ما کامه ایجاد کرده. مثل از اینکه ما در انزرت رفته بودیم در بخش تیبل convert text to table بود، متن به جدول تبدیل میکرد. در بخش لیاوت، در بخش لیاوت چی کار کرد؟ جدول ما را به متن تغییر داد. و موضوع دیگه که از فرمولا است. فرمولا هم است که شما اگر اعداد می داشته باشین یا را میخواین که جمع شوه، باز براتان بسیار براحتی میتونه که جمع کنه. بعضی فرمولای دیگه را که سر از شما کار میکنین میتونه که براتان انجام بده. خب اساس کار فرمولا در برنامه اکسل است، اما به صورت کوتاه جمع میتونیم که این فرمولا این کار انجام بدیم. مثلا سم ابوف انتخاب کرده خودش، یعنی جمع بکنه تمام محتویاتی که در بالا وجود داره، بعدش اوکی میکنیم. مجموعه از رو جمع کرد چقدر شد؟ 92 شد. خب بیا بود بخش لیاوت مربوط تیبل که ما کارش کردیم. اگر بازم بعضی قسمتاش واضح نمیشده باشه شما سوال بکنین که باز به اساس از او انشالله دوباره ما ویدیو ضبط کنم که مشکل حل شه. بخیر وقت خوش، بخیر باشین. انشالله که ویدیوی بعدی را از قسمت ایلستریشن شروع میکنیم تا هر قسمتی که توانستیم ختمش بکنیم.